باران جان بفرمایید. جناب سفید. امروز جفا نمی کند کس، در شهر مگر تو می کنی بس. در دامتاب شبن گرفتار، در بند تو دوستان محبس. یا مفرقتی بنار خدم، من جمرتها سرات تقبس. روزی که مشام جان عشاق، خوشبوی کند اذا تنفس. استقبله و این تولا، استأنسوا و این تعبس. اندام تو خود حریر چین است، دیگر چه کنی قضایت مس. من در همه قولها فصیحم، در وصف شمایل تو اخرس. جان در قدمت کنم ولیکن، ترسم ننهی تو پای بر خس. ای صاحب حسن در وفا کوش، کاین دل وفا نکرد با کس. آخر به زکات تندرستی، فریاد دل شکستگان رس. الشیخ ابراهیم المعینی، الله تو را کفایت و بس. خیلی ممنون، ماشاءالله. من به انصاف نیستم که بعد جواب شعر بدم. من اجازه بدید میگه غزل گفتی و در سختی، بیاه و خوشتشین حافظ، که بر نظم تو افشاند فلک ابن ثریا. اینم در جواب شد. أرجو أن باران تتقبل مني هذه الهدية البسيطة يعني. إيه تقديم باران یک نابغه ایرانیه بفرمایید. ماشاءالله. باران یه دختر منحصر به فرد و نابغه ایرانی هست که احساس رو تو چشماش تو صورتش میتونی ببینی. حقيقة الشعر جميل والإلقاء أجمل يعني. الشعر جميل والإلقاء أجمل. بسیار زیبا و طرز قرائت شعرم خیلی دیگه زیباتر. من بعد 20 سال که به سطح شما برسم. ایشون خدا بهش هدیه داده و وقتی خدا داده میگن خدا داده را خدا داره. ماشاءالله ماشاءالله. موهبت میل کنید. نه